درود به همگی، چطورید بچه ها؟ خوش اومدید به یه ویدیو جدید از بازی لامبو. یه بازی یه جورایی ترسناک، یه جورایی فکری، بیشتر فکری. ترسناکش خیلی کم، خیلی کم. درصد ترسناکش خیلی کم، ولی به شدت فکری. و این بازی برای پلی دادن ما نیست. چرا؟ البته اگه دوست داشتید پلی میدیم، ولی این ویدیو بیشتر برای برای آموزشه، چون این بازی خیلی سخته. برای همین گفتم یه آموزش از این بازی بذارم. همونجوری که میبینید یه پسر تنها که در داخل یک جنگل گم شده و به دنبال خواهرش میگرده و حالا ما باید خواهرش رو پیدا کنیم. آقا این بازی رو آموزش تا آخر ببینید و لایک و کامنت کنید، کامنت و ساب کنید، ساب و لایک کنید، لایک و کامنت و ساب کنید، ساب و لایک سابسکرایب و کامنت لایک و کامنت و ساب یادتون نره. و یه چیزی بهتون بگم، آقا یوتیوب خیلی داره، در حد یوتیوب فارسی خیلی داره ظلم میکنه و همه ویوها رو داره میریزونه. حالا من که عددی نیستم، من هیچ گویی نیستم تو این چیزا، چون کانال به چشم معلوم نمیشه، اصلا کانال نیست به نظر یوتیوب. ولی خواهش میکنم از شما زیر هر پستی که داخل یوتیوب میبینید یه دونه کامنت بذارید. هر پست یوتیوب فارسی که میبینید بذارید و نذارید که یوتیوب فارسی داغون بشه و نابود بشه. خیلی ممنون اگه این کار رو انجام میدید، اگر نمیدید بازم ممنون. پس بدون زر اضافی بریم سراغ بازی. اینور که نمیریم، اینور میریم. این بازی موبایلی هم هست، پی سی هم هست، یعنی برای هر دوتاشونه این بازی. و الان هم میگم برای پی سی چجوریه، برای موبایل چجوریه. اینکه سمت راست رو بکشی بالا. اول بازی چیزایی میگه ولی خیلی جور در نمیاد، نمیفهمی، حالا چیز خاصی نمیگه. این سمت راست رو بکشی دستتو بالا، رو گوشی میپره، جامپ میزنه و اینو که سمت چپتو بگیری هر سمتی میره اونور. خب اینجا یه جای سخت بازی، اینجا میای نمیتونی بپری، برای همین باید برای گوشی این سمت راستی که داری میزنی میپره بالا، بالای اینجا رو بگیر، وسط گوشی و اگه با گوشی بازی میکنی اینجا رو بگیری یه اشیایی رو بر میداره یا میگیره. و برای پی سی هم با CTR چیز میشه، این کار رو انجام میده. اینو که اونجا رو گرفتی اینو بکش عقب، همین بیا عقب، یه جورایی اومدی عقب، بیا این و میپری روش، میپری روی این یه جای خیلی سخته، حواستون باشه. یا پایین، حالا اینو میای پایین، بذار بره پایین بهتون بگم. میای پایین، میفتی رو این چیزه، بعد اینو میری اینور. به چه میکنه این بازیکن، اینو میری بعد میپری داخل این قایقه، خودش کنده میشه، میره بر راه درست، میریم اونور رو حالا بهتون میگم. خب رسیدیم اینور و دوباره میپریم پایین و راهمون ادامه میدیم. خب الان اینجا یه جای دیگهش که همین الان که خودم میدونستم نیومده، اینجا رو نمیتونی بپری، برای همین دوباره میای پیش کشیه و اونجایی که گفتم نگه میداره یه چی رو میگیره، اونو نگه میداری، کشی میکشی میاری بالا، میاری اونجا
بعدشو بهت میگم. اینجا که آوردی میپری رو کشتی، میپری رو این، ببین بعد رو این میپری. بله بعد میپری رو این. فکر نکنی میمونه چیزی ها، نه ولی یه ذره شباهت، نه شوخ. آقا میریم اینجا، وایسا یه جا اینجا هست یک کارایی میکنه دیگه. این جای سختش، مثلا اینجا الان چیزی اینجا نکنه جای سختشو که گفتم، نه اینجا نمیای اروین نمیتونی بپری، 2 تا تلس میفتی رو اون، میمیری بر فنای چوخ خر میری. دوباره اینو میگیری، همون دکمه‌ای که گفتم اینو میگیری، تله رو میکشی این ور، بعد از روی یکیشو میپری، بعد میای ای اشکال نداره این سیو میشه بازیه. حواسم نبود داشتم حرف میزدم. بیا دوباره اینو میگیریم میکشیم عقب. آها اینجوریه که اینجا رو هم رد میکنیم. ولی خب میایم اینجا هم یه جای سختشه، چون اگه همینجوری اگه بخوای بری اونور نمیتونی. بعد چیکار کنی؟ بعد بیای پایین، اینجا یه دونه تل است، تله رو برداری بکشی زیر این چیزه، یه ذره دیگه هم بکش، دمت گرم، بکشیم بر دیگه. آها دوباره بیا اونو بگیری، وایسا الان بهت میگم. اینو که میگیری اونو یه سرش میبره یه ذره سبکتر میشه. اشکال نداره سیو میشه بازی. خب میای این بالا میپری اونور، همین. خب بعد از این به بعدش یه ذره سخت میشه بازی و یک کار آسونی به نظر میاد، ولی اون آسونه نیست. اینجا یه ذره اینو میپری، آها این میاد اینجا گیر میکنه، تمام همین. ولی برای کسایی که نمیدونن اینجاش احتمالش زیاده تا بمیرن. دوباره میای، خب اونجایی که گفتم نمیتونید برید، نه که نتونید یه ذره رفتنش سخته، باید یه ذره چیز کنی و اینا، حواست رو جمع کنی و برای خیلی سخت بود برای من. یکی اینجا میبینی با اینه و از دریا نمیتونی عبور کنی، برای همین اینو برمیداری میکشی عقب، میکشی بگیر بیار دیگه، میکشی میاد زیر این اومدی، این نخه رو میگیری میای رو این، دوباره اینو میگیری میای رو این، اینو میگیری میای این و یه شباهتی به میمونی نداره، چون همه رو داره یه جوری میره که خود میمونا نمیره. خب دوباره میای پایین دیگه، کارمون تموم شد. کارمون همین بود. خب میای پایین، اینم لازم نداریم برون و اینو الان میکشونیم تو دریا، با این میتونیم دریا رو عبور کنیم. نه دیگه نرو دیگه، البته دریای زیادی نیست، همین یه تیکه رو میتونیم دوباره بپریم. خب اینجاش من داشتم نصف شب این بازی رو انجام میدادم، اصلا ترسیدم، اینجا رو ترسیدم واقعا. اینجا اول که حواست هست اون بالای تله است و میگه اون تله بر چی اونجا؟ مگه من میخوام برم اونجا که اون تله منو بگیره؟ این برای اون نیست، این برای کمک ماست. برای چی؟
چون میای یه ذره جلوتر میبینی اینجا یه عنکبوته. بله این عنکبوته شوخی هم نداره با کسی. میای پیشش تا میخواد تو رو بزنه، تا میخواد بزنه میای عقب، زمین رو میلرزونه و تلهی میفته پایین. تلهی که افتاد پایین اینو میکشی میبری اونجا. بله بازی در این حد ذهنیه و اگه خواستید دانلودش کنید چون خیلی بازی خوبیه، ولی بازی پولیه. آره پولیه. ای من دیگه حرف نمیزنم. آره بازی پولیه ولی نه کلا دموش یعنی برای تست و ایناش چیزه رایگانه و بعد یه چند مرحله دیگه پولی میشه. بیا وایس اینجا. خب نه یه ذره تله رو باید بکشیم اینور. اول باید با تله بریم اونور، این که خواست بزنه ما میکشیم میشیم بر. یه دونه از دستاش رفت. البته دست و پاش یکی هن دیگه، نمیدونم دستش بود یا نه. خب دوباره منو بزن. خب اون یکی هم رفت ولی اون یه دفعه حمله میکنه. اسم میکنه زرنگه ولی زرنگ نیم. بزن میتونی. آره به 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 ما عنکبوتو کشتیم و از اینجا عبور میکنیم به همین سادگی که دارید میبینید و اینجور ساده ای هم نیست. چون چی؟ همین دیگه آقا. این یه پارتش بود. اگه دوست داشتید و بازی رو دانلود کردین و بازم نتونستید ادامه بدید و آموزش دیگه ای میخواستید یا بازی خوشتون اومده و میخواستید ادامه بدیم اینو پلی بدیم، حتما توی کامنت ها بنویسید و من کامنت ها رو میخونم و ادامه میدیم. و خواهشم از شما اینه که حالا زیر پست من نه، من هیچگویی نیستم داخل یوتیوب و داخل هیچ جا، اصلا منو ولش کن. داخل هر ویدیو از یوتیوبرهای فارسی میبینید، حتی اگه نمیشناسینش یه کامنت بذارید لطفا، خواهشان نذارید یوتیوب فارسی نابود بشه. اگه اینجوری بره الان پوتک و که آریا کوکسر و فرشا سایلنت و سوگنگ و خیلی از کسای دیگه، خیلی از یوتیوبرهای دیگه، خیلی دیروز داشتم نگاه میکردم، امروز داشتم نگاه میکردم، ویوهای 2-3 میلیونیشون همشون ریخته. یعنی من قبل از اینکه این اتفاقا بیفته برای یوتیوب فارسی رو میدیدم همشون 2-3 میلیون بود، همه ویوهای ویدیو قبلی هاشون، مثلا 1 سال 2 سال پیش. الان رفتم نگاه کردم همشون 700,000 تا 700-800 تهش 1 میلیونیه. یعنی اونایی که 3 میلیون بازی دیشن الان 1 میلیونه و خیلی خیلی ظلمه، واقعا ظلمه. و الان خودم داشتم ویدیو رو نگاه میکردم، مثلا برای ویدیو آریا کوکسر بود فکر کنم، آره 10,000 تا لایک گرفته بود و داشتم ویدیو رو نگاه میکردم. 10 دقیقه بعدش که ویدیو تموم شد میخواستم بیام بیرون دیدم 5,000 تا شده و بازی داشتم حتی ریخته بود. و این یعنی خیلی بده. حتی بازی داره اون چیز میشه، باید بازدید و لایکاش همشون بره بالاتر، ولی داره میاد پایین تر. اصلا خیلی افتضاح. آقا مرسی تا آخر ویدیو با اون همراه بودید. نظراتتون رو تو کامنت ها بنویسید. دمتون گرم. همین دیگه.
لایک و کامنت و ساب هم یادتون نره. مرسی تا ویدیو بعد. بدرود. Get out the way, move, tryna get paid. Bands on the way, just bought a safe. Ooh, crib with a gate. I need me a lake, but that's on the way. Ooh, yeah, that's on the way. Yeah, that's on the